بسم الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سری inventory receipt و انتربیل کار میکنیم که چطور بر ما inventory receipt میشه و بیلش کتش باشه، چطور ما ریکارد میکنم، یا بر ما inventory بدون بیل میایه، چطور ما inventory کار کرده میتونم. در اینجا میایین سر ازی کلیک میکنین از هوم پیج receive inventory with bill. اگر سپلایر یا ویندر بر شما بیل و اینونتری هر دویش روان کردن، شما را گرفتین، باید شما ریسیو اینونتری وید بیل یک کلیک سر از کلیک کو اینجا شما دیده میتونین بیل ریسیود هستن. یا از ویندر سر ویندر که کلیک میکنی اینجا ریسیو ایتمز این انتر بیل. با این معنی هستن که شما اینونتری ایتم هم گرفتی و بیل هم هر دویش یک جای گرفتین. اینجا که هستن ویندر، سر ای کلیک کو ویندر شما از اینجا ویندر انتخاب کرده میتن. فور ایگزامپل ای ویندر به نام عبداللطیف. اینجا میگه امو پرچیز آردر که شما ریکارد کرده بودی او باید بیا شما سر یس کلیک کو از اینجا امو پرچیز آردر که شما پیش جور کرده بودین از اینجا انتخاب کرده میتن. فور ایگزامپل ما پرچیز آردر نمبر 7 انتخاب میکنم، سر ازی کلیک میکنم، سر اوکی کلیک میکنم، کل انفارمیشن مربوطی ای پرچیز آردر می اینجا. فور ایگزامپل ما ریفرنس نمبرم نوشته کرده میتونم. در اینجا که هستن ترمز هستن که ما برتان تشریح کردم. یکی هستن دیسکاونت دیت هستن، اگر ای ترم انتخاب کنیش میتونن دیسکاونت دیت از کدام تاریخ شروع شوه. در اینجا میمو شما نوشته کرده میتونین که items receive from vendor. در اینجا میموم نوشته کرده میتن و سیف سر سیف انکلوز کلیک کرده میتن. میگه شما changes the in terms of the latest yes. اینجا ما کرده فکر ما yes کلیک کوی ریکارد میشه. اگر شما بر شما اجناس یا انوینتری رسید و بیل کتش نبود، شما بعد اینجا انوینتری without بیل سر ازی کلیک کو که just item receipt هستن، شما بیل کتش نگرفتین. یا از ویندرم شما چی کرده میتونین receive item سر ازی کلیک میکنیم، ای میگه item receipt بیل کتش نبود، صرف امو item گرفتین. از اینجا ویندر انتخاب کرده میتونین. فور ایگزامپل عبداللطیف میگه شما پرچیز آردر چی که جور کردین از زوره از این پرچیز آردر انتخاب میکنین، سر یس کلیک کو اینجا پرچیز آردر که شما پیش جور کرده بودین از اینجا یک انتخاب کرده میتونین. فور ایگزامپل امو پرچیز آردر نمبر 6 ما انتخاب کردم، سر اوکی کلیک کو اینجا چی میه received items bill to follow. اینجا خودش میموم نوشته هستن، شما هم یک چیز اضافه کرده میتونین. receive items from vendor یا دیگه چیزم نوشته کرده میتونین. در اینجا شما رفرنس نمبر هستن این نوشته کرده میتونین. سر سیف انکلوز که میکنم ای چی میشه receive inventory که ما ریکارد میشه. اینجا که هستن شما میخواین ای را واپس دیلیت کنین، سر ریپورت کلیک میکنن. اینجا میایم vendors and payables سر ازی که کلیک میکنین اینجا دیده میتونین AP account payable aging summary سر ازی کلیک میکنین. اینجا شما سر ازی ریکاردینگ مربوطی ای ویندر هستن، سر ازی کلیک میکنین، باز سرش دبل کلیک میکنیم، ای واپس ما میارن با بیل و ایتم که ریسیو شده بود. اینجا سری دیلیت کلیک میکنم، باز اوکی ای دیلیت میشه. ای دیگه مثلا که ای ایتم ریسیو شده بودن سر ازی کلیک میکنم و واپس سر اوکی کلیک میکنم، واپس چی میشه دیلیت میشه. ای را دور میکنم، واپس میگن شما میخواین امو چی ریپورتش شما باید رفرش شو، سر یس کلیک کو اینجا شما دیده میتونین هیچ چیزم نمانده. باز میگه ای را رفرش میکنین اینجا 00 که اکاونت پیبل پیجینگ سمری بود 0 از ما 0 شد.